سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. خب همونطور که در ویدیو قبلی گفتم قراره ابوالفضل رو بیاریم بیمارستان که هم آوردیش همراه خواهرم تا یه عکس برداری از دستش کنیم و ببینیم موقع این هستش چه جست رو در بیاریم یا نه. Was hast du schön? Zeven? Vanaf. Ja, vanaf is het. Wanneer doen? سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. خب وسایلی که خریداری کردم برای یه خانواده نیازمندی هستش. اگه یادتون باشه چند روز پیش رفته بودم پیش یه خانواده نیازمند، هنگام بازگشت یه کودک خردسالی رو دیدم و اینکه اون کودک من رو گرفت و گفت آمو چیزی واسه ما نیاوردی و واقعا دلم واسه شون سوخت و ناراحت شدم که چیزی واسهش نداشتم. خاطر همین حالا مقداری که چامیوا خریدم و یه هندونه و گفتم برم خونهشون ببینم چیز نیاز دارن یا نه، چه در حد توانم بتونم بهشون کمک کنم. الانم دارم به اون سمت میرم تا از شرایط خانواده با خبر بشم.
سلام. خوبی؟ سلام خوبی؟ حالا خوبی؟ خوبی؟ حافظه؟ سلام. دستم. سردرنک ممنون. بفرما. شما باشید. خیلی ممنون. دست زحمتتون. خیلی بازیه. تو با هم چه خبر داری؟ حالت وضعی؟ ممنون. سلامتی. اون روز علومم از دیرو یه خانواده میری بیه اون خاتمی درجه اشایری اتفاقا ما اسممون خانواده ایم. ما همون نمی درجه شاری همونمون استوکا تشش نامه بیونه بند خواهی هم خوش ایال بابی من انبوریش بیدیم ایال من سسرا شدن خمونگه خزالت چشیدیم دو تشونه واسه هرچی هم اصلاح شدن گفتن طوری نیست واسه دیمانه ترسیم مو هونم چه اسم وسیلتی و مشه تشنا قرمی صادر سیم واسه دوام ایرو ایشا من همی درجه اشایری اینا چی تایپی بیره؟ چیزا تازه اون کشته بی؟ یه چی اون دابری اون مامور بیرنده اونمونه تشنا قرمی صادر است هم بتلم میهوننم چم زای راست کنیم یه وقتی برمی چه شوازه چه میرنه تاجری کناسی شد یه جندم یه چی بیامی آسای چیز پاته و همیو دفنون درست شد نصیبت چیه یو؟ ها جندم و اشعردم حال چوچه دم نون ساعتون سهش نشست و باش نه طوری نیست همه هم کانال داریم یوتیوبی ما هم خب هم فیلم میجری؟ هم فیلم میجرم همی به خاله من تیبه هم فیلم هم بینی؟ شاید کانالی داره تیبه دو خالتنی؟ ها استاذ چیزار مجرس ده هونه من تاشنانه یک تست نه نمیش خواهد نه تیبه چی کانالش بلیرده؟ ها دو خاله می بود یعنی دویتون داری یه چنا؟ ها قبلا نمی رفتیم تا یه دو سر دو زدیم ولی ده استاذشونمونه تاش زنگ یه چند ماهی دنیرمش واقعا این سمادات خیلی سختی چشیدیم خمی بسیار ناگناده یه دوری هم دارون دور من باشی خوشگه ببینش میترتی به زیادتای شدم دوری؟ ها داخل میترتی این قصد زاوزاو بیری من داخل میزاوزاوی هم ترته میشکست هم وزوری نمیش داخل ترته پنگاه مثل بقیه فیلم برداری نیکنی حالا مثل بر خالت یا حالا هر چیزی؟ هیچ کنه نماشتم چی فیلم میجرم هیچ کنه همیده تا بسه نخنون نه فیلم بجره کتیلی نسایی خواه هلا هم خونون سرش نیم به موسیقی کانال بجرفتی من خوب یاد قصدی درامت مش کنه نماشتم و اون فیلم بجره اتفاقا همون تیبه نکنم رفتیم چندیریم و موسو دوست سیز در مجره سنده اصلا در ندیریمش نرانتش تیبه نیجیش که نبینه ده تیبه در کانالش رفته تا اصلا اجازه نه بیا بیرون خیلی فهمیتن خواهیسته و حتما زندونه ها همشه بیشتر به تلمونه بهشون اجرافته میره من یه چیه مثلمونو هایسی گیتایی در 6 سال نمو هم آزاشو نیکن ایمان خمون و همی بچی علم یه وقتی برن کارجری کنم سخت سی خیلی سخت تاتام یه سوی کنم بیارم ما این وسیله چه بود رو بخریم چه میبر بکشم خیلی اذیتی بود باشو چی نه هونه نوری آواره خیلی سختی چشیم خیلی زاو بیریم تاسی چومه میرو این واقعا ایروی خوصی میشه اتفاقا اشان تا گوجو من بیام یعنی و ترس تا او روزلم او زاک تونه تیلکتونه راست انسی شی تیلکتونه و در بردیمش مسادر تخم خیلی ترسیدیم ورن خیگون خوناده هم بر نبیرن ولی شلوخ چی بیزانه آشتن آن خزادتی چشم ایال معمور و سسرا شدن اصلا شدن گفتن واسیم ولی دیمان نترسیم گفتیم یاد قلب رمورو یه چی شاورز یه دو جندم و الان میگینین روز آرچو چه زانتی بسی الان زیرم
با یه دیگه ناسی شد دیگه اندون دام آوردن این چه با جرد زیره آوره بیام سری کنم بمونم و دوستان من قبل از اینکه پیش این خانواده بیام اول اجازه گرفتم ازشون و گفتم که میخوام فیلم برداری کنم و اینکه پرسیدم واسه چی میخوای فیلم برداری کنی و تو هم کانال یوتیوب داری یا نه و اینکه گفتم آره و اینکه دوباره اون صحنه رو بازسازی کنم مجبور شدم دوباره از اول این گفتار و مکالمات رو ضبط کنم و به این شکل بود و متاسفانه حالا به خاطر درگیری اشاری بسیار از خانواده ها از جمله حالا کودکان و خانم ها اکثرا در انباری ها یا خونه های فامیلیشون زندگی میکنن. حالا بعضی هاشون هم به خاطر اینکه غرور یا شخصیتشون اجازه نمیده که زیر منت کسی باشن حالا سعی میکنن خودشون به صورت مستقل زندگی کنن حتی اگر شرایطشون سخت باشه. میدونم حالا تعداد کمی از بینندگان به سمت من هجوم میارن که کلاهبرداری، ولی واقعا این گونه نیست. بذار من یه خاطره از خودم واسهتون تعریف کنم. حدود چندین سال پیش وقتی من حالا در مقطع ابتدایی تحصیل میکردم در منطقه دودراه درگیری بین طایفه رضاخان و باباخان اتفاق افتاد. در این درگیری ها طایفه رضاخان حالا مجبور شدن خونه هاشون رو ترک کنن و از منطقه دودراه آواره بشن. یکی از فامیلای ما حالا چون جایی رو نداشت به خونه ما پناه آورده بود. بچونیم ما خودمون اون موقع 9 نفر بودیم، اگر درست یادم باشه 4 تا 6 تا 8 نفر بودیم و اونها 9 نفر بودن. یعنی در یک خونه حدود 16 نفر آدم زندگی می‌کردیم و واقعا شاید باور نکنیم جای سوزن انداختن نبود. حدود 7 سال داخل خونه ما زندگی کردن و هیچ گونه منتی رو اونها واقعا نداریم چون واقعا مردمان خیلی خوب و مهربونی بودن. پدر و خانواده 2 سال به خاطر اون درگیری داخل زندان بود و مادرشون داشت ازشون مواظبت میکرد. چند نفر از اونها حالا مجبور شدن ترک تحصیل کنن ولی خدا رو شکر 2-3 نفر از اونها موفق شدن که حالا در دانشگاه تحصیل کنن، رشته خوانندگی رو ادامه بدن و واسه خودشون کسب کاری را بندازن. وقتی این صحنه رو دیدم یاد خاطرات خودم افتادم و باور کنید درگیری های هیچ خوبی نداره، فقط اثرات بدی که میذارن واسه کودکان و زنهای بی‌دفاع هستش. امیدوارم که این درگیری ها زودتر تموم بشه. فیلمای دور هم دیاره. ماشی خوش بوده میشن ماسکا میترد جنی زازا رو بریم انگیش خراب و بیشکست و زور میشه ترکنه دارم مجبوری ترد کنم بره داخل فیلم برداری کنی بهتر. نقطش من. اسم چیه حالا؟ باش. مو مرزیه هم. مرزی.
حالا ما از لحاظ مالی خب نیتام کمک کنم نه خب؟ دست در نکنم. ولی ایترام یه کاری کنم منه بجام ولی ایترام یه کاری کنم سیت چه زن بزنم یه نفر و رفیقلم خب اگر دوست دارین اگر مایل بود جزا تو فیلم برداری کنم بنم کانال شاید بازدید بخری شاید نخری یعنی می قول بهتون نیرون چه بازدید بخری ولی تا این از طریق یوتیوب حالا یه درآمدی چسب کنین این کاره که تا نیستیم موقعی که حالا میره تو از زندون آزاد و سول کنین از طریق درآمد و کانال حالا خرجی خودتون رو یادتون برید این کاره که نیستیم و واقعا لطفی کنیم به ما خیگون درامتی نریم باید بسیار برای دوره منو تیمید تا بسیار و برم چی شاورزه لورو هی کارجری کنم یه وقتی کار برنم نرنم حالا تو یه زنگ بزنم ولی فکر نکنم کسی حاضر رو بوی یه رفیق ما لوردگون اومد سلام حاجی حاجی چه خبر؟ آمال سزایتون خواهم چی کنی؟ کجا؟ و بروزه؟ بروزه سیت آه هیچی عزیزم گون لرد نه گون لردگونی کار داشتم درست خب باش عزیزم عزیزی قربونت عزیزم عزیزی خدا هیچی گفت بروزه نو تا زن بزنم یه چی ده من از خانم زنگ زنم یه تلفیقو بگه میتونم در حد یه 10-20 روز بیام فیلم برداری کنم یه کانال حالا ایزن سیتون 10-20 روز خوش فیلم برداری بون بسته یه 10-20 روز یه چیزی هم نیخوام دستموزی چیزی نیخوای نه خواهرش بیا سوا بکنی مش مو بس یلون کنه دستش نه خوش عاشق طبیعته دوست دار بیام طبیعت دست دهنک خیلی ممنون یا کارش من ارز دیجیتاله یه 20 روزی سنه میخوام استراحت کنم دست دهنک یعنی خدا تونه فرستاسیم لطفی کنی از این بیچاره‌ای در بداری دست دهنک نجات میگیره واقعا اذیت تو بری میتونده انشالله چه کانال یوتیوب بتایی کمکی ممنون آرمان تویل بیا آرمان تویل میتونی نای مامان بیا نمیدونم در نای برات دیشی باش بشه یه نیم ساده ایت نیم همه یا نه لوکیشن شستیش فرستان با هنی چون این لوکیشن داشته بود بفرست دست در آرمینت بزن
باش مشتری خدای حالا رفیق من اومده یعنی واقعا یه رفیق اومد دست در نکنه خیلی ممنون یه جونت سشپاشی و واقعا خوش اخلاق دست در ولی نکنه تو نیازای جو مونی دست در نکنه مثلا فعلا دستش خورد تنگ یه جای سرمایه‌گذاری کرده فعلا دستش تنگ و نیته حالا وزی و خوش کمک کنه دست دارم حالا اومده و تو فیلم برداری که اینکه در 20 رو بیشتر میتونم فیلم برداری کنم بعدش یه مرخصی داره باید برای سر کارش تو بگو امی کدوم یا بده مثلا یادش بده مثلا استوری بگو یادش بده بگو اوتینو بجه ایتینو نه در 20 رو ده خواهم یکی در انجام میفرستم والا اگه وقتی میکرم انشالله تا در 20 رو ده کانال تو قراردادی رسه و این با درآمدش چین استخدام کنی چه تو فیلم برداری دست در نکنی خیلی ممنون واقعا لطفی کنی بچه دوم از یه چیزی ممنون واقعا میسوزیستیش از روزی چیزی ممنون چیزی به لاسری موضوع یعنی خواهش که زر ماشه نجب دستی چیزی نواره و بیرینه بدبخت بودی لورد زمانت همین ها بدبخت بودی گوشمون اجرا کنیم در تایستن خوشمون زندون بدبخت نایمایی رو میفهم توی خط دوی مرز خانم حالا اسم رفیق من محمده آقا محمد بفرما سوی بخوام ممنون دست شما در نکن حالا این سنوزم لطف کن زحمتشون رو بچرید باش چشم من تا یه 10-20 روز روزایی که در توانم بود یا هم همشون فیلم میگیرم و نه خب طبیعت چند طبیعت خوبیه بله خیلی جای خوب و بکری اتفاقا بالا یه باخته نشان داده باختن ها اتفاقا هم خیلی بسیار تا چیزی یه خورده کالری چیز آمیدامه میکن و میتکون روستای رو خورده بعضی سه اول کاشته بود نوع دقیقه سبزی میوهش تیشه داشته بود چه دنه رن تامن روستا هم میره خونه بابی و همون که با ما صحبتش من خیلی خوب علاقمند و بیان که بیان کمک کنم دست در نکنه خیلی ممنون امیدوارم که بترین از طریق یوتیوب به درآمدزایی کمکی بشه آقا امران سوال کنن شما دست در نکنه خواهش لطفی کنین مثل ما بگی صفحه از خدا انشاءالله سیکی در باشه حالا که بتونیم آوری که در توان اومده بتونیم حمایت کنیم که کانالتون به درآمدزایی برسه دست در نکنه چند روزی که هستیم در خدمت سی خرزیه میخوام ورتیار دست در نکنه میازن یا خطی کنم بسیدم دست میبته کتیلی اندارم من فقط یه چند روز دارم شاید مثل همین الانه یه چند روز که زندگی کنی سیچه تا و درآمد برسه آج میتونه شاید چند ماه هم طول بکشه دست در نکنه بازم یه امیدی هست یه امیدیه فقط من کاری کنیم که زندگیمونه یکی مداری کنیم تا نمیه چی بسی مانه من دست در نکنه خب توی بخیر
ممنون. همسایه نوشیدم. خسته دید تمام میوه بیان پیتون نخواد درست کردین ها؟ ایتوله یه نفری اومد هم یه کانالی داشت هستی چه فیلملش یعنی خوش فیلم رو بازی بخیر یک مچی به ماکینه دوما با این بچه باشه باشه لو بردو خوبه همین شده بعد مثلا تبع دواسی نسه میخواد طبیعت ها دنه سیمان هیچی بوزه سی نوشتین خب بسونی نه بازم خوبه حالا آه، اگه از ده- سیمون ایتونه بیرن کلا طبیعت نابود ها دن یه خورده یا سیمون یه تاقه یار سیمون ده میبرد این دلی با خاچی راست شکنی خش هم فیلم میشه یک کانال داره ده هم خوب هم یک مچی به ایمان هم خوش کانال خود معروف چه سالی سلام دو ها بیتمنی ها همین زریان هم خوش یه سود یخشی باسه هم یک مچی هم خوبه ده تا حداقل هوا گرمیه توی باز که نمیشه سی زمستون خدا زمستونی تا این سال روز واقعا سخت سیم نه انشاءالله تا اون موقع خب همون چی گو کانال تا درآمدزایی راسته تا ایبراهیم شهر زمین خیلی ممنون دست در نکنه همون چیزی طوری سینه بود حالا خیلی خوبی ثوابی که خب بسیار به قلب رای روستا زندگی که میتونم ترزیه بود دست در نکنه من بخوام خون میتونم بخرم حالا ایشا بیم بخیر بیم حالا بیم بفرمایش شما بیم خیلی دست ما در نه. خواهش حالا ما خون فیلم مردان نه آرو ولی بیشتر بخوام فیلم مرداری کنم فرض آلومه با خود آوازم چه فیلم مرداری کنم دستش در نکنه خب نبستم یکی مچی به ما کنی بیاین در بیم بیم بخیر مرتضیانی بود چی با دمپوی نکی نپا ما دم پات کو حالا چه سیفی بود ایتونه خودت درست شد اینا بعد ابراهیم و فقط والیبال درد بگیریم خواستم اون باید زون دسته هم خیلی کن هم یک مچی به ما کنه هم خشی آفید میشه هم کانال دارم با هم دستش در نکنه هم خوب بقل یه صفحه بالا سر اون روزی نسونی رو اینو نخشه بودو این هم نهایتشون نخشه و یه دوشون هم چند زیار و والیبال هم خمود زاستیم چند تاشه هم و مادی هم همون نچیم نشبیل هم صابونه چند تا دارم اکو باخته تو نکی گفتی باخته باختم اون رو نه همین خود احساس شده سبزی میوه همین رو داشته بودم خوبه ایزنی هم نیست فعلا که مواظب شیم خب با میشه هم مزام تو نو بود حالا رفیق من تا چند ساعت میری آفرشم تا کانش بریم حالا خواهشی کنیم سلامت دستی در نکنیم خب آزاده دوست چیزی خواهر نکن خدا خداحافظ سلام سلامت
خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. خب راستش تعداد پیام هایی که در مورد حضانت بچه ها صورت میگیره در ایران واقعا زیاد بوده و از من خواستین در این باره توضیح بدم و تصمیم گرفتم ابتدا به این مورد، به این موضوع بپردازم و بعدا در ادامه ویدیو به بقیه سوالات شما پاسخ بدم. خب بیاین اول انواع طلاق رو در ایران واسه شما دوستان عزیز بگم. طلاق در ایران به دو دسته اصلی تقسیم میشه. دسته اول طلاق به درخواست مرد هستش. مرد میتواند بدون نیاز به رضایت زن با رعایت شرایط قانونی طلاق دهد. در این نوع طلاق مرد موظف است مهریه، نفقه، جهیزیه و سایر حقوق مالی زن را پرداخت کند. پس از ثبت درخواست مرد باید جوابی عدم سازش از دادگاه بگیرد. یعنی مرد میتونه هر موقع چه دوست داشت همسر خودش رو طلاق بده. و دسته دوم طلاق به درخواست زن هستش. طلاق به درخواست زن سخت‌تر و نیاز به دلایل قانونی و مستند دارد. برخی از این دلایل عبارتند از اعتیاد شدید و مضر مرد، ترک زندگی خانوادگی بدون عذر موجه حداقل به مدت 6 ماه متوالی یا 9 ماه متناوب در سال، محکومیت قطعی مرد به بیش از 5 سال در زندان، ضرب و جرح شدید و غیر قابل تحمل، ازدواج مجدد بدون اجازه زن. یعنی اگر یک مرد بدون اجازه زن خودش دوباره ازدواج کنه و همسر دومی رو انتخاب کنه، دادگاه و قانونی اجازه رو بهش میدن که از مرد و شوهرش طلاق بگیره. بیماری‌های روانی یا جنسی شدید در مرد، عدم پرداخت نفقه به زن و فرزندان. در برخی شرایط زن هنگام عقد میتواند حق طلاق، وکالت در طلاق را از مرد بگیرد که در این صورت میتواند مانند مرد به تنهایی برای طلاق اقدام کند. مراحل قانونی طلاق را هم واسه شما دوستان عزیز بگم. اولین مرحله ثبت درخواست طلاق در دفاتر خدمات الکترونیک قضایی هستش. دومین مرحله ارجاع به مرکز مشاوره خانواده که دلیلش هم واسه کاهش آمار طلاق هست. سومین مرحله رسیدگی در دادگاه خانواده و صدور گواهی عدم امکان سازش یا حکم طلاق. و مرحله آخر ثبت طلاق در دفترخانه رسمی طلاق هستش. حقوق مالی زن هنگام طلاق. مهریه به طور کامل باید پرداخت شود حتی اگر زن تقاضای طلاق کند. نفقه معوقه. اگر مرد در طول زندگی زناشویی نفقه‌ای نداده باشد زن میتواند آن را مطالبه کند. ایام زوجیت. اگر زن کارهای مانند خانه‌داری، پرستاری، همراهی در سفر و غیره انجام داده باشد و این کارها رایگان نبوده باشند، دادگاه با نظر کارشناس مقدار مبلغ پول رو یا همون اجرت رو تعیین میکنه. و آخری هم که جهیزیه هستش، ملک زن است و باید به او بازگردانده شود. حالا میرسیم به مبحث اصلی، حضانت فرزندان. تا 7 سالگی حضانت کودک هم دختر و هم پسر با مادر هستش. بعد از 7 سالگی حضانت با پدر خواهد بود، اما اگر اختلاف باشد دادگاه با توجه به مصلحت کودک تصمیم میگیرد.
بعد از 9 سال تمام برای دختر و 15 سال تمام برای پسر دیگر حضانت مطرح نیست، بلکه کودک خود حق انتخاب دارد چه با کدام یک از والدین زندگی کند. یعنی زمانی که کودکان به بلوغ برسند. حق ملاقات برای والد دیگر محفوظ است. معمولاً هفته 1 بار یا 2 بار این ملاقات و دیدار صورت می‌گیرد. اگر هر کدام از والدین صلاحیت اخلاقی و جسمی نداشته باشند، دادگاه می‌تواند حضانت را به والد دیگر یا حتی شخص ثالث بسپارد. حالا اگر پدر فوت کند، حضانت فرزند با مادر است، مگر اینکه دادگاه صلاحیت مادر رو رد کنه. طلاق توافقی: اگر زن و مرد بر سر طلاق، حضانت، مهریه و نفقه به توافق برسند، می توانند با صرف زمان کمتر طلاق بگیرند. نیاز به جلسه مشاوره و اخذ گواهی عدم امکان سازش دارد و سریعتر از سایر انواع طلاق به نتیجه می رسد. معمولاً 1 تا 2 ماه این نوع طلاق طول می کشد. وکالت در طلاق چیه؟ حالا زن میتونه این رو از مرد بگیره. این موضوع به معنی انتقال حق طلاق نیست، بلکه نوعی وکالت از سوی مرد به زن هستش. اگر این حق در عقدنامه ذکر شود، مثلا در شروط ضمن عقد، زن میتواند با مراجعه به دادگاه و ارائه وکالتنامه طلاق بگیرد. حالا چند تا پرسش متداول وجود داره. آیا زن بدون دلیل میتواند طلاق بگیرد؟ خیر، باید یکی از دلایل قانونی یا وکالت در طلاق رو حتما داشته باشه. آیا مهریه بعد از طلاق قابل مطالبه است؟ بله، زن هر زمانی میتواند مهریه را مطالبه کند، حتی بعد از طلاق. آیا حضانت قابل انتقال است؟ در موارد خاص مثل بیماری یا فساد اخلاقی والد، دادگاه میتواند حضانت رو تغییر بده. حالا انتقادهایی هم به این قانون و قوانین شده. چی میخوام حالا بهتون بگم؟ حضانت پس از 7 سالگی به طور پیش‌فرض با پدر هستش. طبق قانون بعد از 7 سالگی فرزند، حضانت به صورت پیش‌فرض به پدر منتقل می شود، مگر اینکه دادگاه مصلحت کودک را خلاف این تشخیص دهد. منتقدان میگویند این قانون بر مبنای جنسیت نوشته شده، نه مصلحت کودک. در بسیاری از موارد مادر ارتباط عاطفی عمیق‌تری با کودک دارد، به خصوص اگر تا 7 سالگی حضانت با او بوده باشد. کارشناسان حقوق کودک معتقدند مصلحت کودک باید مقدم بر حق والدین باشد، ولی در عمل گاهی این گونه نیست. محدود بودن حضانت مادران در صورت ازدواج مجدد: اگر مادری که حضانت فرزند را دارد ازدواج مجدد کند، حضانت به پدر یا خانواده پدری واگذار می شود. این قانون برخواسته از دیدگاه سنتی است که زن مطهر را فاقد صلاحیت برای نگهداری از فرزند می داند، در حالی که این موضوع با شرایط هر فرد می تواند متفاوت باشد. معتقدان می گویند این بند باعث می شود زنها از ترس از دست دادن فرزند از ازدواج دوم خودداری کنند و واسه همیشه مجرد باقی بمانند. نداشتن استقلال فرزندان بالای 7 سال در انتخاب والد: طبق قانون تا قبل از بلوغ
فرزند هیچ نقشی در تعیین محل زندگی ندارد، حتی اگر نخواهد با پدر یا مادر باشد. این در حالی است که روانشناسان میگویند باید به احساس و تمایل کودک به خصوص بعد از 7 سالگی اهمیت داده شود. در عمل کودک مثل یک ملک قابل تقسیم در نظر گرفته می شود، نه یک انسان دارای احساس. به عنوان یک کالا، حالا والدین بین خودشون اون کودک بیچاره رو تقسیم میکنن. حق ملاقات محدود و غیر قابل اجرا برای والد فاقد حضانت. در بسیاری از پرونده ها والد فاقد حضانت که اکثرا و معمولا مادرها هستند فقط چند ساعت در هفته اجازه ملاقات فرزند خود رو دارند. اگر والد حضانت دهنده مانع از ملاقات شود، در عمل ضمانت اجرایی موثری وجود ندارد، مگر اینکه مادر یا اون شخص از طریق دادگاه شکایت کنه و این کار زمان بر هستش. بسیاری از مادران میگویند از دیدن فرزند خود محروم شدند چون پدر اجازه ملاقات نمیده. و چندین انتقاد دیگه هم بهشون به این قانون کرده. ولی خب یک سوال من پرسیدم که چرا تا سن 7 سالگی بعد از سن 7 سالگی کودک رو از مادرش جدا میکنه؟ دلایل قانونی و سنتی که برای این تقسیم بندی مطرح میشه وابستگی شدید کودک به مادر در سالهای اولیه زندگی هستش. باور رایج در دین اسلام و روانشناسی سنتی اینه که کودک در سالهای اول زندگی خصوصا تا 7 سالگی بیشتر به محبت، مراقبت و تماس عاطفی نزدیک نیاز داره. گفته میشه مادر به دلیل ویژگی‌های عاطفی، مهربانی و حضور بیشتر در خانه بهتر میتونه نیازهای ابتدایی کودک مثل تغذیه، خواب، بهداشت و تربیت اولیه رو برطرف کنه. تغییر نوع نیازهای کودک بعد از 7 سالگی. بر اساس همین نگاه سنتی از 7 سالگی به بعد نیازهای کودک از مراقبت‌های صرف فیزیکی به تربیت اجتماعی، انضباط، آموزش و مسائل اقتصادی تغییر پیدا میکنه. این نگاه میگوید پدر توانایی بیشتری برای ورود به این مرحله از تربیت رو داره، چون معمولاً مسئول تأمین مالی، قدرت و تصمیم گیری هستش. مبنای فقهی و سنتی در فقه شیعه. در مذهب رسمی ایران گفته شده حضانت فرزند دختر و پسر تا 7 سالگی با مادره، بعد از اون حضانت به پدر منتقل میشه مگر اینکه خلاف مصلحت کودک باشه. این مبنا از نظر فقهی یک اصل قطعی نیست، بلکه مورد اختلاف بین فقهاست و برخی معتقدند که باید اختیار با کودک باشد یا حضانت مشارکتی داشته باشند والدین. خب چرا این قانون الان مورد انتقاده؟ چون تقسیم بندی سنی خشک و غیر انسانی هستش. ممکن یک کودک 8 ساله هنوز وابستگی شدید عاطفی به مادرش داشته باشد. چرا باید صرفاً به خاطر یک عدد یعنی 7 سال از مادر خودش جدا بشه؟ چون نیازهای کودک صرفاً با سن قابل تشخیص نیست. بچه ها متفاوتن، یکی در سن 6 سالگی استقلال بیشتری داره، یکی در سن 10 سالگی هنوز به محبت مادر وابسته هستش. چون پدر لزوماً توانایی تربیت بعد از 7 سالگی رو نداره. فرض بر این که پدر شاغل خونسرد منطقه، پس بهترمون
پس بهتر حضانت بعد از 7 سال رو داشته باشه، اما در واقعیت ممکنه مادر بتونه نیازهای عاطفی، آموزشی و حتی مالی کودک رو تأمین کنه. چون در عمل کودک آسیب روحی می‌بیند. جدایی ناگهانی از مادر، خصوصا وقتی رابطه مادر و فرزند نزدیک بوده باشه، باعث افسردگی، اضطراب، پرخاشگری، افت تحصیلی و گوشه‌گیری میشه. میدونم حالا توضیحات بسیار زیادی دادم، ولی گفتم حالا یک توضیح به شما دوستان بینندگان عزیز بدم که سوالی در این مورد در ذهن خود نداشته باشین و در این قضیه نشین. فکر کنم اگر سوالاتون رو بذارم بعداً پاسخ بدم بهتر باشه، چون دختری که حالا زیرنویس من رو هم انجام میده شاید اذیت بشه چون زیاد دارم حرف میزنم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار.